عزیزان، در ویدئوی قبلی راجع به همسویی رایگانی که قرار جمعه آینده با هم برگزار کنیم توضیحات مفصلی دادم. در این ویدئو میخوام خیلی مختصر یک توضیحاتی راجع به همسویی از راه دور باتون در میون بذارم. این توضیحات میتونه کمکتون کنه که تجربه بهتری رو از همسویی داشته باشید. اگر مشتاقید در همسویی جمعه آینده شرکت کنید و اگر دوست دارید تجربه قشنگتری داشته باشید، لطفاً تا پایان ویدیو با من همراه باشید. همسویی از راه دور انتقال فیزیکی انرژی نیست. به این معنا نیست که من استاد از راه دور براتون انرژی ارسال میکنم. اصلا کار در سطح مادی و فیزیکی نیست، بلکه راه اندازی یک الگوی آگاهی مشترکه بین استاد و شاگرد. یعنی استاد یک کلید رو در ذهن شما روشن میکنه. اگر بخوام مثال بزنم بهتره یک مثال کامپیوتری براتون بزنم. در همسویی حضوری مثل اینه که استاد یک فایل رو روی مغز شما کپی پیست میکنه. یک فایل رو از ذهن خودش روی ذهن شما پیست میکنه، میچسبونه و شما احتمالاً احساس قوی تری خواهید داشت. ولی از راه دور مثل این میمونه که استاد اون فایل رو اینستال میکنه، به صورت نرم افزاری نصبش میکنه روی سیستم شما، روی ذهن شما، و شما بعد از اون با یک فرکانس خاصی همسو میشید. مثلا فرض کنید فرکانس پورتال قدرت. پورتال قدرت یک سبک ریکیه که بر مبنای فرکانس های طلا طراحی شده. این فرکانس در ذهن کره زمین موجوده. یعنی ذهن کره فرکانس طلا رو در خودش داره. اگر دستگاهی وجود داشته باشه که فرکانس ها رو بسنجه، شما میتونید فرکانس طلا رو در سطح کره زمین پیدا کنید. بعضی جاها ضعیفتره، بعضی جاها نزدیک معادن بسیار قوی تره. پس فرکانس های طلا در ذهن کره وجود داره. استاد با توجه به کارهایی که انجام میده اولا نام شما رو میخواد، نام کامل شما رو میخواد، تاریخ تولد شما رو میخواد. اینها رو داشته باشه، اینها به عنوان یک کد استفاده میشه. استاد این کد رو در ذهنش مرور میکنه، میگه من میخوام مثلا علی احمدی رو به تاریخ تولد فلان، ساکن مثلا شهر اصفهان، با سطح مثلا یک ریکی پورتال قدرت همسو کنم. بعد سمبل رو در ذهنش رسم میکنه. سمبل ریکی پورتال قدرت رو در ذهنش رسم میکنه و این کد باعث میشه که به شاگرد برسه و شاگرد این رو حس میکنه. یعنی اون کلید در مغزش روشن میشه و بعد از اون سیستم عصبی شاگرد با فرکانس های طلا همسو میشه. یعنی سیستم عصبی شاگرد فرکانس های طلا رو میشناسه. و اما در همسویی از راه دور اصلا فاصله مهم نیست. اولا روی جسم فیزیکی کار نمیشه و آگاهی مشترک استاد و شاگرد خارج از بعد مکانه. حتی اگر بیایم تصور کنیم که فرکانس های آگاهی با سرعت نور سفر میکنن، که غیر از این البته، حتی بیایم تصور کنیم که فرکانس های آگاهی با سرعت نور سفر میکنن، این فرکانس ها اگر با سرعت نور سفر کنن میتونن در یک ثانیه 7 دور کره زمین بچرخن. انقدر سرعت نور بالاست. هرچند بنابر اصل ذرات در هم تنیده
این اثبات شده که فرکانس های آگاهی آنن در همه جا حضور دارن، یعنی اصلا در بند بعد مکان نیستن، همچنین در بند بعد زمان هم نیستن. پس اولا به مکان بستگی نداره. دوما روی جسم فیزیکی کار نمیکنه، روی آگاهی فرد کار میکنه، روی حوزه آگاهی شاگرد کار میکنه، نه روی جسمش، نه روی سلول های بدنش. بنابراین وابسته به مکان نیست که بخواد در مکان حضور داشته باشه. حالا نقش دریافت کننده چیه؟ دریافت کننده اولا باید آگاهانه اجازه بده، یعنی نیت کنه. مخصوصا برای همسویی جلسه آینده، جمعه آینده، باید نیت کنید که میخواید از طریق من یا اگر شخص دیگه یه اسم اون شخص رو باید بیارید. حالا فرض میکنیم فقط من حضور دارم، پس باید آگاهانه توی ذهنش آگاهانه دارید مجوز به سیستم عصبیتون میدید، با آگاهیتون دارید مجوز میدید. پس آگاهانه باید تو ذهنتون بگید که من مجوز دسترسی به حوزه آگاهی خودم رو به منوچهر نیازخوانی میدم که من رو در روز جمعه رأس ساعت 10 شب با سطح 1 ریکی پورتال قدرت همسو کنه. پس این مجوز آگاهانه رو شما باید صادر کنید. دوما در موعد مقرر حضور ذهنی داشته باشید، مشغول کار دیگه‌ای نباشید. توضیحات رو در ویدیوی قبلی دادم که چی کار باید کنید، ولی اینجا مختصر میگم که باید حضور ذهن داشته باشید، خودتون رو اسکن کنید، دنبال انرژی ها بگردید، هر موقع هم حسش کردید خیلی ریلکس مشاهدهش کنید، اجازه عبور به اون فرکانس رو بدید، بذارید فرکانس طلا کار خودش رو بکنه. سوما مقاومت ذهنی نکنه، یعنی دریافت کننده نباید مقاومت ذهنی کنه، بگه اینها خرافاته، اینها غیر علمیه. عزیزان کار نمیکنه. شما با ذهنتون، با آگاهیتون دارید کار میکنید. آگاهی کوانتومی، فرابعدیه. آگاهی چیزی نیست که صرفاً ماده باشه، ماده فیزیکی باشه. آگاهی از جنس کوانتوم، از جنس میدانهای کوانتومی و ذرات کوانتومیه. پس باید عزیزان مقاومت ذهنی نداشته باشید، بپذیرید همسویی رو، درکش کنید و به خصوص اگر میخواید بیشتر باور کنید لطفاً برید در کانال تلگرام بودگاه و پیام هایی رو که فوروارد شدن، کپی پیست نشدن، من پیام ها و تجارب عزیزانی که همسویی رو دریافت کردن فوروارد کردم تو این کانال گذاشتم، برید مطالعه کنید. صدها پیام مختلف از تجارب بسیار زیبای عزیزانی مثل خود شما در این کانال وجود داره، اونها رو مطالعه کنید ببینید چجوریه. عزیزان با این وجود حدود شاید 5-6% از عزیزانی که با من همسویی داشتن در موعد مقرر چیزی حس نکردن. سوال اینجاست چرا بعضی از دریافت کننده ها چیزی رو حس نمی کنن؟ اینجا میخوام پاسخش رو بدم. اولا احتمالاً مجوز آگاهانه رو صادر نکردن. گفتم عزیزان شما قرار مسیر آگاهیتون رو برای شخص ثالثی واز کنید، شخص ثانی واز کنید، قرار سیستم عصبیتون واز بشه، مغزتون به راحتی این اجازه رو نمیده. پس آگاهانه باید نیت کنید و درک کنید داره چه اتفاقی میفته و این مجوز رو صادر کنید. در ثانی برای بعضیا همسویی در سطح بدنی اتفاق نمیفته، در سطح آگاهی اتفاق میفته، در سطح شهودی و ممکنه عوارضش رو در لحظه نتونید حس کنید،
ممکنه این عوارض رو در سطح آلفا حس کنید، موقعی که در خوابید یا در فاز آلفا قرار دارید، شهودی حسش کنید. و برای بعضیا اثر همسویی تدریجیه، به صورت شوک لحظه‌ای نیست، به صورت خیلی تدریجی در طی 21 روز آینده این همسویی اتفاق میافته. من نمیتونم حقیقتا این پیام ها رو فوروارد کنم. عزیزان زیادی هستن که روزانه برای من دارن پیام میدن، در ساعتهای مختلفی این عوارض همسویی رو دارن مشاهده میکنن و به من اطلاع میدن. این عوارض به صورت تدریجی صورت میگیره، نه به صورت شوک لحظه‌ای. برای خیلیا ممکنه به این صورت باشه. و از همه مهمتر مقاومت ذهنیه. عزیزان شما چه باور کنید چه نکنید، همسویی داره کار میکنه. الان میلیون ها، صدها میلیون نفر در سطح جهان دارن با ریکی کار میکنن. یعنی همسویی ها و انرژی درمانی های از راه دور داره کار میکنه. ولی اگر شخصا بیایید مقاومت کنید و بگید کار نمیکنه، این یک سدی میشه جلوی سیستم عصبی شما، یه سدی ایجاد میکنه و اجازه عبور فرکانس آگاهی استاد رو نمیده و یک مانعی میشه که جلوی فرکانس های خارجی رو بگیره. پس همسویی از راه دور یک همسویی غیر محلیه. چرا؟ چون آگاهی غیر محلیه. گفتم در ذرات در هم تنیده اثبات شده که در آن لحظه، در هر لحظه آگاهی در همه جا حضور داره. من به خاطر همین انگامی که مثلا همسویی رو اجرا میکنم خودم حس میکنم که شاگرد متصل شده، ساعتش رو به خاطر میسپارم. جالب اینجاست که عزیزان دریافت کننده همون موقع یا روز بعد به من پیام میدن که میگن مثلا 2 دقیقه 5 دقیقه بعد از شروع همسویی انرژی رو حس کردن، اتصال رو حس کردن. پس استاد صرفاً یک مجوز آگاهی از شما دریافت میکنه، مجوز این که شما رو به فرکانس های خاصی که در پورتال قدرت فرکانس طلا هست متصل کنه و شما بعد از اون تا ابد متصل باقی میمونید. فقط کافیه هر موقع میخواید اتصال رو حس کنید اون سمبل رو به یاد بیارید، توی ذهنتون رسمش کنید تا اتصال برقرار بشه. این توضیحاتی بود که لازم دونستم قبل از همسویی جمعه آینده 28/11 با شما در میون بذارم. امیدوارم در این همسویی شرکت کنید و خاطره خوبی رو داشته باشید. از اینکه تا پایان ویدیو با من همراه بودید سپاسگزارم. تا دیداری دیگر، بدرود.